اگر دوست داری گرامر انگلیسی رو گام به گام خودمونی و خیلی کاربردی یاد بگیری بدون اینکه خشک و فرمولی باشه، جای درستی اومدی. سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. من سیمین bidokh هستم و یه خبر فوق‌العاده براتون دارم. پلیلیست کامل گرامر انگلیسی با کتاب Essential Grammar in Use. بیشتر آدم‌ها وقتی کلمه گرامر رو میشنون یاد فرمولای خشک و سخت میافتن. ولی من میخوام با درس‌های کوتاه، با مثال‌های واقعی و کاربردی کاری کنم که گرامر انگلیسی رو خیلی راحت یاد بگیری و برای همیشه توی ذهنت بمونه. یه سری تمرینم داریم در انتهای هر ویدیو که میتونی جوابشون رو توی کامنت‌ها بنویسی و خودت رو بسنجی. این پلیلیست دقیقا مطابق با ترتیب کتاب هستش. از یونیت 1 شروع میکنیم و تا آخر ادامه میدیم. هر ویدیو شامل توضیحات گرامر با مثالهای روزمره، اشتباهات رایج زبان آموزان، تمرینات کوتاه و یه جنبندی سریع هستش. پس فعال باش، تمرین کن و از اشتباه کردن نترس. هر ویدیو یه قدم توی مسیر تسلط بیشتره. So if you're ready, start from unit 1 and watch all the videos one by one. Don't forget to subscribe and turn on notifications so you won't miss any video. Improve your grammar right now and join me on this journey.